سلام به شما، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من اومدم بوستان آب و آتش، یکی از بزرگترین پارک های تهرانه که در واقع اینجا یه مجموعه ای از پارک ها هستش، یک دونه پارک نیست و اینها حالا به هم دیگه متصلن. در واقع یه بخشی از شهره که قبلا به عنوان تپه های یا اراضی عباس‌آباد شناخته می شده و الان به صورت چندین پارک جدا جدا با کانسپت های مختلف ساخته شده. در واقع من الان قسمت جنوبی پارک آب و آتشم و توسط این پلی که در روبروم هستش دارم متصل میشم به یه پارک دیگه که پایین این مسیر هست که بهش بوستان منظومه شمسی میگن. خب این پلی که من الان روشم در واقع بهش میگن پل ابریشم، اسمش پل ابریشم هستش و گفتم دو تا پارک آب و آتش و پارک منظومه شمسی رو به هم دیگه متصل میکنن. از روی اتوبان همت که یه اتوبان شرق به غرب هستش میگذره و خیلی ویو قشنگی داره. اونجا خیلی مناسبه برای عکاسی. خب اگه که شما تشریف بیارید این پارک، در واقع کلا این فضا خیلی برای عکاسی مناسبه و این پل هم یکی از اون قسمت ها هستش. این پل یه پل کابلی هستش و یه شات از این اتوبان به شما نشون بدم. در واقع روبروی اسم پارک پایینی که بهتون گفتم منظومه شمسی هستش، دلیلش اینه که یه سازه بسیار زیبا و کارآمد توی این پارک هستش که دقیقا روبروی منه. حالا دارم بهش نزدیک میشم و همینطور که به سمتش میرم توضیحاتش رو بهتون میگم. این به این ساختمون میگن گنبد مینا که در واقع یه آسمان نما هستش و این آسمان نما حالا اینطوری که میگن و توی در واقع مستنداتی که درباره این ساختمون نوشته شده، مثل اینکه بزرگترین آسمان نمای خاورمیانه هستش و تو سال 93 در واقع اینجا افتتاح شده. این ساختمون در واقع مثل یه خورشید میمونه. این قسمت‌های سازه‌هایی که دور این گنبد هستش از المان‌های اسلامی استفاده شده، المان‌های معماری اسلامی و به شکل یه خورشید در واقع ساخته شده. برای دیدن ستاره ها و اینا هستش. فکر می‌کنم 150 نفر ظرفیت داره و البته نمیدونم برای عموم آزاد هستش یا نه. جلوی همین قسمت فضایی هم برای
درباره معماری این قسمت، در واقع این راه‌هایی که به این شکل پیچ و خم داره تا وارد این ساختمون بشه و حالا جلوتر بهتون نشون میدم. یه قسمت‌هایی هستش که در واقع یه سازه های گرد کوچیکی هستش. در واقع گفته میشه که نشان دهنده کهکشان راه شیری و مدارها و سیاره هایی هستش که توی منظومه شمسی هستش. الان در واقع همین ساختمونی که روبرو هستش و سفید رنگه یکی از همون المان هاست که در واقع شبیه به یه سیاره طراحی شده برای این پارک. این قسمتی که دارید میبینید پارک طالقانی هستش و اون هم پل طبیعته و قسمت بالایی هم پارک آب و آتشه. گفتم اینجا یه مجموعه ای از پارک ها هستش و پل طبیعت هم بذارید از جلوتر بهتون نشون بدم. پل طبیعت که در واقع پارک آب و آتش رو به پارک طالقانی متصل میکنه و سازه‌ای واقعا قشنگی هستش. طراح پل طبیعت هم یه خانم هستن. منظره رو هم که به شکل البرز امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید و برام کامنت بذارید تا ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. کانالمو سابسکرایب کنید یا اگه سابسکرایب دارید لطفاً نوتیفیکیشن رو روشن کنید تا بقیه پست‌ها بهتون نمایش داده بشه. مراقب خودتون باشید. خداحافظ.